داشتن انرژی بال‌های سالم و مقوی. ما احتیاج داریم به مقداری گردو خرد شده و خرما. هسته خرماها رو جدا می‌کنیم و به گردوها اضافه می‌کنیم. بعد از اون نوبت بیسکویته. بهتره که بیسکویت کم شیرین و ساده استفاده بشه و یک قاشق غذاخوری پودر کاکائو. همه اینها رو با هم دیگه بلند می‌کنیم و بعد از اون با دست کمی ورز میدیم تا انسجام پیدا کنه و به اندازه دلخواه داخل دست به شکل دایره درشون میاریم و برای کاور میتونیم داخل شکلات و مغز خرد شده قرارشون بدیم که البته این مرحله آخر کاملا اختیاریه و بعد از اون میتونیم یه انرژی بال سالم و خوشمزه رو داشته باشیم. به نظرم امتحانش کن. نوش جان.